در میان منجلابی به نام دنیا مادری بود به نام افغانستان که هیچ وقت ندید فرزندهایش خوش و خرم به دور یک دسترخوان. اجنبی ها به یک صدا می نواختند گیتاری به اسم کلاش کلگی، اسم دعا که خدا بزرگ است ولی حتی خدا هم معجزه‌ای نداشت. مرمیای تانکا و مرمیای راکت و مثل باران بر روی خانه ها بود. قلب های سراسیمه به فکر مردن، شادی دور دور سوی ناکجا بود. هیچ خدایی ندید حال ما را، شاید ملک ما ملک به خدا بود. ما بودیم عاشقای مجنون، واژه خوشبختی یار به وفا بود. مدیدم به چشم سر مادری که طفلشه سودا میکرد ورزش نانشه، و من مردی را دیدم که بین دود انفجار هم سر خود صدا میکرد عشق من. مدیدم به چشم سر او جوانی پاکره که بین سطح شهر آتش زد جانشه. مدیدم تاریکی را دختری را دیدم که به خاطر خندش به او میگفتن فاحشه. کوچه های خاکی و دیوارای پرخون، مغزهای زنگ زده و کشتار افیون. به نام دین گفتن خدایشان گفته که باید بسته باشه مکتب و پوهنتون. و دنیا آمدن دور برم جنگ بود، لالایی شدن صدای تفنگ بود. هرچی قصه بود با من هماهنگ بود، هرچی قصنگ بود در پای لنگ بود. هم بطن نکن اصل جدید خراب، سم تفرقه را با او نکن تزریق. هم بطن ما و تو هم خدا داریم، شاید روز خوب ما هم باشه نزدیک. دست ما بگیر بریم سمت بامیان، سال از نزدیک ببینیم. دست ما بگیر بریم سمت پنشیر، دست جمعی در پنشیر بشینیم. استشمام نکنه بینی بوی جنگه، بریم ملای گل سرخ مزار. به نام قوم و قومیت چیزی نباشه، بکشیم شیرینی انار قندهار. بدون حراسی دست یار بگیریم، سرسبزی فصل بهار را ببینیم. با هم سر یک دسترخوان بشینیم، امید از تنگ صلح باز هم ببینیم.